سلام بچه ها. امیدوارم این صدای چیه؟ فندق باز این شیر رو درست نبستی؟ ای بابا فندق کجایی؟ فندق مگه با تو نیستم؟ حواست کجاست؟ سلام بچه ها. سلام های مرجی. سلام فندق. این صدای چیه؟ فندق شیر آب رو درست نبستی. آخه کار داشتم. فندق چی کار داشتی که حواست به شیر آب نبود؟ این زمینه؟ بله جواب منو بده. چیز این آبیه چیزی بیشتر زمین رو گرفته؟ اتفاقا میخوایم امروز درباره همین صحبت کنیم. زمین خانه پر آب ما. درباره این آبیا؟ بله آبیا نشون دهنده آبها و دریاهای زمینه. بلند شو فوری شیر آب و صفر کن که راه بیفتیم. باشه. آماده ای؟ بله 1 آمادم 2 3. اینجا هیچ درختی وجود نداره. هیچ حیوانی هم اینجا زندگی نمیکنه. میدونی چرا؟ چون گرمه؟ گرما هم مهمه اما دلیل اصلیش اینه که اینجا آب خیلی کمه. اینجا هم هوا خیلی گرمه اما پر از پرنده ها و حیوانات مختلفه با یه عالمه درخت و گیاه. میدونی چرا؟ چون آب زیاده؟ آفرین. اینم از دریا. یعنی همون آبیایی توی نقشه. آره خداوند همه چیز رو از آب زندگی بخشیده. آب برای ما و همه موجودات زنده مهمه و زندگی ما به آب بستگی داره. چون آب میخوریم دیگه. بله درسته ولی فقط این نیست. پس آب دیگه به چی درد میخوره؟ الان میفهمیم. حواست باشه که توی تصاویر بعدی تویی که باید بگی آب به چه دردی میخوره. باشه. خب آقای مرجی شما اول زحمت تیترش رو بکش تا بعد. استفاده های آب. خب فندق اگه گفتی ما با آب چه کارایی میکنیم؟ به کلاه درخت آب میدیم. آفرین. همونطور که گفتیم همه موجودات زنده مثل ما به آب احتیاج دارن. راستی حمام هم میتونیم بکنیم با آب. بله حمام کردن و آبتنی کردن جدا از این که برای تمیزی و پاکیزگیمون لازمه به همون احساس نشاط هم میده. بله خیلی خوبه. ما با استفاده از آب ورزش میکنیم، تفریح میکنیم. آخ نگو که دلم خواست. من عاشق آب بازیم. به شرطی که حواست باشه آب و هدر ندی. بله. خیلی از موجودات زنده هم توی آب زندگی میکنن. میتونی چند تاشو مثال بزنی؟ ماهیا. آفرین. پنگوان و لاک‌پشت و اینا هم بعضی وقتا تو آبن ها. آفرین. فوکا هم بعضی وقتا توی آبن. درسته. حتی خیلی از گیاهان هم توی آب زندگی میکنن. خیلی از جانوران غذاشون رو از جانداران داخل آب به دست میارن. راست میگی ها. میتونی یکیشو بگی؟ من آره مثل مرغ ماهیخوار. درسته. ما هم خیلی از غذاهامون رو از آب به دست میاریم. ضمناً از آب برای پختن غذا هم استفاده میکنیم. جون پولو عاشقشم. 7 6 5 4 3 2 1. ما از آب رودخونه ها و دریاها برای جابجایی و حمل و نقل استفاده میکنیم. من تا حالا با کشتی سفر نرفتم. حتما خیلی کیف. آره خیلی کیف میده. ما حتی با استفاده از آب برق به دست میاریم یا توی خیلی از وسایل زندگیمون ازش استفاده میکنیم مثل اتو و کولر که توشون آب میریزیم تا کار کنه. درسته. این آبایی که لازم داریم و از دریا میاری؟ صبر کن برات میگم. میشه من سواد یاد بگیرم خودم بخونم. ای مرجی زحمتشو بکش. بله آبهای پیرامون ما.
میشه گفت آب روی کوه‌ها، توی رودخونه‌ها و دریا و توی آسمون هم پیدا میشه و یه سری جاهای دیگه، مثلا غارها یا زیر زمین. زیر زمین هم آب هست؟ بله، برای همین خیلی وقتا برای اینکه به آب برسیم زمین رو میکنیم. من از این چاها دیدم خیلی بزرگه. بله، جاهایی که آب روی سطح زمین وجود نداره، رودخونه و چشمه‌ای نیست، مردم برای رسیدن به آب خیلی زحمت میکشن. برای همین خیلی باید از آب مواظبت کنیم و الکی اصلاً به هدر ندیمش. آقا شیرا واگوشی بچی نکن. میگم شما که گفتی رو کره زمین آب فراوونه. بله فراوونه، ولی وقتی عده‌ای یه جای دیگه آب رو هدر میدن، اینجا آب کم میارن. ولی آخه شما که گفتی این همه دریا داری. بله، ولی آب دریا خوردنی نیست. توی کشاورزی هم نمیشه ازش استفاده کرد چون شوره. آبهایی که شور نباشن خیلی کمن. پس آبی که استفاده میکنیم از کجا میاد؟ از رودخونه ها، چشمه ها و همینطور آبهای زیرزمینی. برفایی که روی کوه میشینن منبع آبه. وقتی هوا گرم بشه و برفها آب بشن، میرن جزو آب چشمه ها و رودخونه ها و آبهای زیرزمینی. خب میریم که داشته باشیم ادامه برنامه. چی نوشته گفتی؟ شکل‌های آب. آفرین. در طبیعت آب به شکل‌های مختلفی پیدا میشه، مثلا یخ و برف. آقای مرجی، یخ و برف هم همون آبه؟ بله، دیدی وقتی آفتاب میتابه و به برفها میخوره چی میشه؟ خب برفا تموم میشن. نه، برفها آب میشن و میرن توی زمین یا توی جویبارها و رودخونه ها جاری میشن. ابرها هم ذره های آب و یخ هستن. ابرها چطوری درست میشن؟ به تصاویر بعدی توجه کن، متوجه میشی. باده 7 6 5 4 3 2 1 بریم. آب دریا بخار میشه و به بالا میره و ابرها رو به وجود میاره. باد ابرها رو جابجا میکنه تا یه جایی دوباره به صورت بارون به زمین بباره. اینجوری میشه یا اونجوری میشه؟ برای اینکه آب به دست ما برسه خیلی زحمت میکشن. اونا اول آشغالای آب رو جدا میکنن. دستشون در نکنه. بعد تو استخرهای بزرگ مواد خیلی ریز آب رو ازش جدا میکنن. بعدم آب رو با مواد ضد عفونی کننده کاملا تصفیه میکنن و از طریق لوله ها اول به منبع‌های بزرگ و بعد به خونه های ما میرسونن. چقدر زحمت میکشن، چقدر؟ میریم توی این قسمتی که من ناتوانم. بفرمایید قربان. حفاظت از آب. بابا صدا رو. ما باید قدر آب رو بدونیم. آب یکی از بزرگترین نعمتهای خداست. یعنی آب و هدر ندیم؟ بله، برای شستشوی وسایلمون از آب آشامیدنی استفاده نکنیم. چشم. و مواظب باشیم که آبها رو کثیف نکنیم. یعنی مثلا آشها توی جوب نریزیم؟ آفرین. نریز آقا. دیگه چی؟ ما نباید آبهای اضافی خونه ها و کارخونه ها رو توی جوی ها و رودخونه ها بریزیم. درست. اما بباشید آقا چرا؟ آها، برای اینکه در این صورت زندگی موجودات زیادی به خطر میفته. آها، مرده. اینو نیو. یکی کمکش کنه. کم آبی نتیجه استفاده نادرست از آبه. اگه از آب درست استفاده کنیم خیلی جاها سرسبز میشه. قطره جمع گردد وانگهی سرسبز شود. نفس بکش آقا. ببینم فندق، به چی فکر میکنی؟
اصلا میتونی بگی امروز چی یاد گرفتی؟ این که یه عالمه از زمین رو دریاها پوشونده و ما از دریاها خیلی استفاده میکنیم، اما آبایی که میتونیم بخوریم خیلی کمه و باید قدرش رو بدونیم. خب با اجازهتون من باید برم. کجا میخوای بری با این عجله؟ میرم این چیزایی رو که یاد گرفتم به بقیه هم یاد بدم دیگه، خیلی مهمه. خداحافظ. آفرین فندو، خداحافظ. خدا نگهدار.